سلام من سارا هستم. به کانال سارامون خیلی خوش اومدید. امیدوارم برای ویدیو امروز کلی هیجان داشته باشید چون قراره امروز بهتره کنیم. پس وقت از دست ندیم و بریم سراغ برنامه امروز. امروز میخوایم بریم سراغ دنیای خفن و جذاب تالکین. دنیایی که هر چقدر همه چیزشو بدونیم بازم میخوای بیشتر دربارش تحقیق کنی و کشفش کنی. امروز هم میخوایم درباره اینکه اصلا ارباب حلقه‌ها چگونه ساخته شد و نحوه کار فیلمش چجوری بود صحبت کنیم. اول بزن بریم یه تریلر خفن ازش ببینیم، بعدش برگردیم دربارش حرف بزنیم. تو ژانر ماجراجویی فانتزی و حماسی به کارگردانی پیتر جکسونه که این فیلم بر پایه رمان یاران حلقه به نویسندگی تالکین نابغه نوشته شده. خب این یه توضیح کوچیک درباره فیلم و کتاب ارباب حلقه ها. حالا بزن بریم سراغ موضوع اصلی ویدیو امروزمون. همونطور که قبلتر بهتون گفتم مجموعه سینمایی ارباب حلقه ها از روی مجموعه کتابی به همین اسم به نویسندگی تالکین اقتباس شده. پس از موافقت نیو لاین سینما با ساخت این اقتباس سینمایی و قبل از شروع مراحل ساخت اولش قرار بود که این مجموعه تنها فقط 2 فیلم باشه و اصلا از فیلم سوم خبری نبود. این 2 فیلم روی هم تقریبا 4 ساعت زمان داشتن، ولی الان تنها یکی از فیلم های این سگانه 4 ساعت زمانشه که یعنی قسمت آخر. بعد از این تصمیم تهیه کننده های این مجموعه با خوندن ایده های پیتر جکسون برای ساخته شدن این 2 فیلم متوجه شدن که ساختن اونا هزینه زیادی نیاز داره و مجبور خواهند شد که بیشتر از چیزی که انتظار داشتن برای ساخت اونا هزینه کنن. تهیه کننده های این فیلم با پیتر جکسون ملاقات کردن و یه پیشنهاد به اون دادن که با عصبانیت پیتر جکسون همراه بود. اونا به جکسون پیشنهاد ساختن فقط یه فیلم رو داده بودن و به اونا گفته بودن که ساختن 2 فیلم ریسک بالایی داره و ممکنه این پروژه با توجه به هزینه زیاد اون با شکست سنگین مالی روبرو بشه. بعد از کلی بالا و پایین کردن بالاخره ساختن همون 2 فیلم تایید شد، ولی تو مراحل نوشتن فیلمنامه و مراحل ابتدایی تولید این فیلم ها هم پیتر جکسون و هم تهیه کننده های اون به این نتیجه رسیدن که داستان ارباب حلقه ها پتانسیل خیلی زیادی داره و اگه این داستان رو تنها تو 4 ساعت به نمایش بذارن قطعا کیفیت بالا و داستان گیران نداره. به خاطر همین تو مراحل نوشتن فیلمنامه ابتدایی بود که تمام اعضای تیم سازنده با این ایده موافقت کردن که این مجموعه به یه سگانه با فیلم‌های تقریباً 2 ساعته تبدیل بشه. موضوعی که بعداً بازم تغییر کرد و مدت زمان فیلم‌های ارباب حلقه ها خیلی بیشتر از چیزی شد که سازنده های اون در نظر داشتن.
همونطور که فهمیدیم از اون اول قرار بود مجموعه ارواح حلقه ها دارای 2 فیلم باشه و خبری از فیلم سوم نبود. پیتر جکسون کارگردان این فیلم خالق این جهان جذاب تو مصاحبه اشاره به این موضوع کرد که توضیحات جالبی درباره فیلمنامه‌های ابتدایی داد و گفت فیلمنامه و داستان ابتدایی فیلم‌های ارواح حلقه ها به هیچ وجه به شکل نهایی اون نبود. اولش همراه نویسندگان و تیم سازنده این مجموعه تصمیم داشتیم که اول فیلم شخصیت سالخورده فرودو رو تماشا کنیم که در حال تعریف کردن داستان زندگی خودشه و قرار بود داستان اصلی فیلم هم به عبارته و اینگونه ما به یک سفر بسیار خطرناک قدم گذاشتیم از طرف اون شروع بشه. این موضوع تو اواخر دهه 90 و آغاز هزاره سوم خیلی محبوب بود و فیلم‌های موفق زیادی به این شیوه ساخته شدن. اون تو ادامه گفت فیلم‌های مثل نجات سرباز رایان یا فیلم فارست گامپ رو قطعاً دیدید. داستان این فیلم‌ها توسط شخصیت اصلی داستان روایت میشه و اون توی نقش راوی داستان خودش رو تعریف میکنه و ما به عنوان بیننده با اون همراه میشیم. برای ساخت فیلم ارباب حلقه هم دقیقا همچین چیزی مد نظرم بود و قصد داشتیم فرودوی سالخورده تو ابتدای فیلم داستان زندگی خودش و سفر خطرناکشون رو برای بچه‌هاشون تعریف کنه که بیننده با داستان اون همراه بشه و فیلم اینجوری به داستان اصلی خودش برسه و اونو به بیننده ها نشون بده. ولی این ایده عملی نشد و داستان فیلم به صورت معمولی به تصویر کشیده شد. علیرغم توجه دقیق جکسون به رمان‌های تالکین، تفاوت‌هایی بین کتاب و فیلم وجود داره. برای تبدیل هزاران صفحه کتاب به فیلم، جکسون مجبور شد داستان رو با حذف و تغییر شخصیت‌های اصلی ساده سازی کنه. برای مثال، تام بامبدیل یه شخصیت اصلی تو ورژن رمان در جستجوی حلقه تو فیلم حضور نداره. به عنوان موجودی با ظاهر ساده‌اش دانش و قدرتی عظیم داره و جلوه خداگونه داره. جکسون نیاز به زمان بیشتر از اونچه که یه فیلم با ریتم سریع چون ارباب حلقه ها در اختیارش قرار میداد نیاز داشت. برای همین تو نسخه سینمایی صحنه‌هایی که تام بامبدیل هست حذف شده. مثلا به جای اینکه تام بامبدیل به هابیتا اسلحه بده، جکسون کاری کرد که آراگون تو قسمت در جستجوی حلقه به اونا اسلحه بده. تو اقتباس سینمایی پرنسس آرون هم تغییر میکنه. اون در واقع تو کتاب نقش کمتری نسبت به آرون تو فیلم ایفا میکنه. آرون تو فیلم ترکیبی از آرون و گلورفیلده. تو فیلم در جستجوی حلقه از سگانه سینمایی ارباب حلقه ها، آرون فرودو رو بعد از اینکه با شمشیر نازگل‌ها زخمی شده بود نجات داد و اونو سعی سالم به ریوندر رسوند. این کاری که تو رمان گلورفیلدر انجام میده. با این کار جکسون کاری بیشتر از یه ساده سازی شخصیت انجام داد. با وجود این تغییرات ذات رمان تالکین دست نخورده باقی موند و تصمیم جکسون برای کنار گذاشتن این جزئیات و تغییر شخصیت ها چیزی از کلی بودن کتاب تالکین کم نمیکنه و داستان رو به طور کلی تغییر نمیده. با وجود اینکه پیتر جکسون برای ساختن فیلم مجبور شد بعضی از شخصیت‌های رمان ارباب حلقه رو تغییر بده، ولی تغییر تو شخصیت‌های اثرگذار اثر تالکین ایجاد نکرد. البته به جز یه مورد. این تغییر مربوط به اتفاقیه که تو قسمت آخر یعنی بازگشت پادشاه اتفاق افتاده. وقتی که هابیتا به شایر برگشتن تو فیلم، فرودو و سم به روستای سرسبز و پر از صلح و صفایی که از اون اومده بودن برگشتن و اونجا هیچ تغییری نسبت به سفرشون که دربارش فکر میکردن نکرده بود. ولی تو رمان وقتی تو روستا برمیگردن میبینن که روستا رو جادوگر اهریمن سارومان تحت سلطه قرار داده. اما تو فیلم فرودو با آینه گالادریل نگاه میکنه و شایر رو در حال سوختن میبینه و گالادریل میگه اگه فرودو مأموریتش موفق نشه همچی آینده‌ای در انتظار شایره. ولی تو رمان این آینده قطعی برای شایر بود، حتی اگه فرودو موفق بشه.
تو طول سفرشون شایر از جنگ‌های وحشتناک سرزمین میانه دور بود. تو فیلم‌های سگانه جکسون، هابیت‌ها وقتی به شایر برمیگردن که تو سرزمین میانه جنگ بزرگی راه افتاده بود. نیروهای شیطانی سارومان شکست خورده بودن، حلقه نابود شده بود و پادشاهی‌های مختلف تحت فرمان آراگورن با هم متحد شده بودن. بخوام کلی بگم همه سرزمین میانه شبیه شایر شده بود، جایی بدون جنگ و درگیری. ولی تو رمان دقیقا برعکس این ماجرا اتفاق افتاد. جنگ سرزمین میانه هم به شایر رسیده بود. حتی با اینکه فرودو قدرت حلقه رو از بین برد، جنگ و خشونت از بین نرفت. زمانی که تالکین برگشت به شایر رو توصیف کنه، اختلافات سم و فرودو رو نشون میده. تو رمان فرودو از سفرش به موردور خسته شده بود و با بیمیلی تو شورش علیه سارومان شرکت میکنه. ولی سم در عوض رهبری شورش رو به عهده میگیره و رئیس دهکده شایر میشه. اون رویارویی نهایی دلیل اینکه چرا فرودو شایر رو با الفا ترک میکنه نشون میده. اون تو نامه‌هایی که از ماجراجویی‌هاش برای سم مینویسه میگه آخرین صفحه ها برای توه سم. تو فیلم این صحنه رو اینطوری نشون داده میشه که سم بعد از اون تو شایر زندگی خوب و خوشی داره، ولی تو رمان سم مجبور میشه در برابر ریبلیون از خودش شجاعت نشون بده، همونطور که فرودو تو سفرش به موردور از خودش شجاعت نشون داد. این پایان بندی جکسون کار رو آسون تر میکنه، چون که یه نبرد تو شایر باعث میشه فیلم دست کم نیم ساعت طولانی تر بشه. ولی جکسون هدف دیگه هم داشت. اون با وارد کردن هابیتا به شایر پر از صلح و صفا پایانی امیدبخش‌تر از پایان تیره و تاریک تالکین ساخت، به نوعی پایان بندی هالیوودی. با این داستانی که اون ساخت، نیروی خیر و شری که نشون داد و اینکه در آخر نیروی شر از بین رفت و هیچ نیروی شر جدیدی هم جایگزینش نذاشت. فضای فانتزی تر از فضای تالکین تو دنیایی مثل سرزمین میانه، اما نیروی شر قطعاً یه روزی برمیگرده. خیلی خوب، چطور بود به نظرتون؟ هرچی از این اثر خفن بگم بازم کم گفتم. امیدوارم خوشتون اومده باشه و با سابسکرایب کردن منو حمایت کنید و با زدن زنگوله از ویدیوهای ارباب حلقه‌ایمون با خبر بشید. منتظر باشید که دوباره برمیگردم با یه ویدیو خفن‌تر. دوستتون دارم. خدافظ.